دستگاه وسیع و همه کاره سپاه امروز یک دستگاه برجسته است در کشور. اگر مقابله با دشمن است از لحاظ سیاسی، سپاه جلو. اگر مواجهه دشمن است در میدان عملی و نظامی عملیاتی، سپاه جلو. اگر این دشمن در داخل مرزهای ما، داخل کوچه و خیابان ماست، سپاه جلو. اگر این دشمن در چند هزار کیلومتر اون طرفتر در اطراف حرم حضرت زینب سلام الله علیها است، بازم سپاه جلو. برای همینه که میبینید چه گربه رقصونی برای سپاه آمریکایی‌ها میکنن. البته به جایی هم نمیرسه. اونها کید میکنن، اونها به خیال خودشون علیه سپاه و در واقع علیه انقلاب و علیه کشور نقشه میکشن. اما قرآن میگه فالذین کفروا هم المکیدون. اونی که در واقع داره فریب میخوره، اونی که داره حرکت میکنه به خیال این که به سمت قله میره، در حالی که داره به سمت حضیض میره، او الذین کفروا، یعنی ترامپ، یعنی همین شیاطین، اشرار و احمقهای دورور نظام حاکمه آمریکا. اینا اینجا مرکز مقاومت است.